شکاری رای پله را بر شما نشان میتم قدم به قدم. اول اون نخست لیزر را بند کرد که برابر به لیزر کار خود پیش ببره. چون ارتفاع یک کوشی اونو به 60 سانتی است، نظر به اونه لیوال بند کرده، اون کار دیگه شروع میکنه. شروع کار کوشی کار است. خودمون شامل لیزری او رو به حساب رجا زده دیگه که رجا بند کنه دو سر تا آخر. باز از اون دوغه و در نظر میگیره از او رجایی که بند کرده. اجانا موسکو شکاری میکنه. لازمه پنج سانتی است تقریبا. پنج سانتی فکس. او رو به خاطر لیول کردن هم یک لیولش جور میکنه و ماسه را مندازه دقیقت مریگه. لیول که دقیقت کاشی ها را در دیوال کار میکنه و لیول بر جور میکنه در زیر. لیولش جور میکنه چون فرش ازی که هست، فرش ازی هم باز سرامیک کار میشه. آن مقدار اون چی داره، یک چند سانتی یا 7 سانتی 5 سانتی یا 6 سانتی چی داره. کف ازی هم زخامت داره، از او خاطر او رو با یک زخامت بلندتر میگیره. او رو ماسه انداخت اونو مریگه که لیول کوشی دیوارا رو تعیین کنه. از روی زو کم بلندتر از سطح فرش میگیره به خاطر که بعدم با سرامیک کار میکنه روی زی. اون کاشی رو میمانه، اون لیولش باز از نظر به او چی میکنه، جور میکنه. چقدر بود متر کدی؟ چقدر بود؟ چند سانتی بود؟ 60 سانتی. اون با حسابم کاشی جورش میکنم. زخامت بلندی کاشی همون 60 سانتی است. اون رجه خدا بند کرد از او قسمت، اون از او قسمت بند کرد. اونجا یک دانه چیر از زد سیخ زد اون تا او قسمت کاشی را که اونجا بند کرده. تقریبا یک 5 سانتی یا 4 سانتی دوغوش است. اون کاشی را میگیره میاره به قسمت اون قرار میده. لیولش جور کرد و اردوش در حساب 60 سانتی برابر کرد. اون دروازه ما چون دروازه ورودی ما 1 متر و 20 سانتی است. لیولش میخواه برابر کنه. این رو بخاطر این سیخه چی میکنه که اون باز
کاشی را محکم بگیره نه. وقتی که به لیولش برابر کرد و کاشی را شرش زد به اندازه هم دوغاوش که چقدر که دوغاو میگیره بعد از این سیخ در سرش میمانه که خود ثابت نگاه کنه. گفتم دیگه اینا همه‌اش سر و کنش کنه تو اون اونجا آب ترازویش هست که تزونه ترازش میکنه. این لیول هم میبینین که در سر کاشی برابر شده. این معلوم میشه که لیول شده کاملا. حالا اون لیول از او قسمت برابر میکنه. قسمی که دیدین اون ماسر انداخته اون کاشی رو در سر ماسه مانده به خاطر از اینکه لیول صحیح برابر شده. اون کاشی 60 در 120 آورد. تا زمانی که لیولش برابر شد اون ماسه را کمک کمک پس میکنه اون لیول برابر میکنه به دو طرف. نقطه رو ببینید تصویر سر رو میبینین کاملا راست است. کاملا راست. این کارشون خیلی عالیه. میبینین دوستای عزیز چیشا میگیره گیرا برای گیری ها میگیرن به نام گیرا یا یاد میشن بسیار باید به خاطر از اینکه یک ثبات داشته باشه کاشی و خوب به هم نزدیک باشن و خوب حفظشان و موقعیتشان از او استفاده میشه. بازن کاشی طرف هم که مانده که از این دیوال بازه این زور یک گونی هم میکنه این قسمت که
این قسمت با این قسمت یک گونیا میکنه، چوبگاز خودمانه میمانه. اونا که یک کاشی صحیح کمپانی که استاندارد باشه که تازه اونا چیش میکنه، گونیا میکنیش. این اینجا کاشی گرفت، لیولش جور کرد، باز با اون یک گونیا میکنیش. اونا قسمی که قبلا گفتم نه اون طرف از جاد کاشی رو قرار میته اونا يعني فيكسها گونیا شاو کنن. شک خلیفه اوكي اوكي آها شد بالکل سیس حس كذي شدان جنا آه خاطك حس كذي خیر ببینید. ها فيكسها لیه لغلو على آشیادم نه دیگه دوستان عزیز میبینیم که دوغه اون انداخته پشت کاشی ها. در تصویر برتان معلوم میشه. منیره